بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. عن النبی صلی الله علیه و آله. دنباله حدیث قبلی. فإن استطعت ان تعمل بالصبر مع الیقین فافعل. یک وقت انسان در یک حادثه ای صبر میکند، تحمل میکند، حالا یا صبر بر بلا میکنه یا صبر بر اطاعت میکنه یا صبر از معصیت میکنه. اینا همه انواع صبر است. اگر توانستید صبر کنید همراه با یقین، یعنی فرض کنید بلایی، حادثه ای نازل میشه بر انسان تحمل میکنه، صبر میکنه و یقین دارد که این حادثه صنع خداست و صبر او به خیر اوست و نافع برای اوست. یا صبر بر اطاعت میکنه، یک عمل اطاعت الهی، یک عمل قربی سخت است انجام دادن اون. انسان صبر میکنه، تحمل میکنه، این سختی رو تحمل میکنه و عمل رو انجام میده و میدانه که این ثواب دارد پیش خدای متعال. و همینطور در امر معصیت که صبر همراه با یقین است. انسان ایستادگی میکنه، یقین به نتیجه دارد. اگر این رو توانستی بکنی که چه بهتر، این کار رو انجام بده. اینجور صبری خیلی دشوار هم نیست. وقتی انسان میدانه نتیجه صبر را، طبعا صبر برای انسان آسانتر میشه، گوارا میشه. اما فإن لم تستطع، اگر نتوانستی همراه با صبر یقین داشته باشی، فاصبر، ولو یقین هم نداری به نتیجه این صبر و به فایده و عایده ای که از این صبر به تو خواهد رسید، در این حال صبر کن، چون خدای متعال گفته صبر کنید، امر کرده است به صبر. فإن فی الصبر علی ما تکره خیرا کثیرا. صبر بر اون چیزی که برای تو مکروه است، سخت است، ناخوشایند است، صبر بر این خیر کثیری برای انسان دارد، منافع بزرگ و بسیاری برای انسان داره. خود نفس صبر کردن، صبر بر مرض، صبر بر فقر، صبر بر کارهایی که در زندگی پیش میاد، مشکلاتی که پیش میاد، بلاهایی که پیش میاد. واعلم ان الصبر مع النصر. این رو هم بدان که صبر با نصر و پیروزی همیشه همراهه. اونجایی که یک مبارزه ای وجود دارد، یک مغالبه ای وجود داره، زورآزمایی هست با یک دشمنی، اگر چنانچه شما صبر کردید، صبر یعنی سختی ها رو تحمل کنید و ایستادگی کنید، این معنای صبر. قطعا نصر هم با اون همراهه. و ان الفرج مع الکرب و ان مع العسر یسرا ان مع العسر یسرا.